بالای پنجه پا حرکت میدیم. شما رو میگیریم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 11 9 8 7 6 5 4 3 2 1. حرکت با پای دیگه هم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 11 9 8 7 6 5 4 3 2 1. تمام. خب این بار دست به کمر، فاصله بین هر دو پا به اندازه عرض شانه. ابتدا گردن به طرف راست دور میخوره و بعد چپ. شما رو میگیریم چپ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. تمام. خب گردن به طرف بالا و بعد پایین. ابتدا به طرف بالا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 11 9 8 7 6 5 4 3 2 1. خب این بار گردن به طرف شانه راست و بعد شانه چپ. شما رو میگیریم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. دست ها را تکان میتیم دوباره و نفس میگیریم. این بار دست کاملا به دو طرف آویزان، به شماره 1 دست بلند و بعد راحت پایین. خب دست از مفصل قاد نمیشه، دست کاملا راست. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. تمام. خب علاقمندای برنامه ورزش ها سلامتی، بدن ما کاملا گرم آمده. فکر میکنم بدن دوست تمرینی ما در چند حرکت حتما گرم آمده. جناب صدیقی صاحب بدن شما حتما گرم آمده. آها. خب بدن ما و دوست تمرینیم گرم آمده و هر دوی ما میتونیم حال حرکات بخش دوم برنامه را اجرا کنیم. شما هم عزیزان خوب نفس میگیرین و بعد از گرفتن نفس های طولانی و عمیق اما با هم اجرا میکنیم حرکات بخش دوم برنامه را و هم در حالت نشسته و خوابیده. خب علاقمندان برنامه ورزش ها سلامتی، اجرای اولین حرکت ما کدام حرکت؟ حرکت باید باشه که بدن یک انعطاف، یک کشش و یک قدرت پیدا کنه. ابتدا حرکت ما اجرا میکنم، شما و جناب صدیقی صاحب ببینن اجرای حرکت ما و بعد همه با هم یک جا حرکت اجرا میکنیم. خب ابتدا ما حرکت اجرا کنم. اجرای حرکت به چه شکل است؟ از پا زاویه عادت تشکیل دادیم، کف پا به زمین، پا هم به زمین، دست پنجه پشت سر. به شماره 1 آرام راحت بلند میشیم، بعد وضعیت قبلی، دوباره بلند میشیم، وضعیت قبلی. اجرای حرکت باعث میشه که شحم اضافی قسمت